سلام دوستای عزیز، با امید ازی که همه شما جور صحتمند باشین با اعضای خانواده‌تان. پیش ازی که پروگرام شروع کنم میخوایم که ماه مبارک رمضان از صمیم قلب و تمامتان تبریک بگویم. خوش آمدین به برنامه نگینه ها با من مهناز عالم. خوشحال هستم که بازم مهمان خانه شما شدیم شب. قسمی که گفتم دوستای عزیز، ماه مبارک رمضان شروع شده و امروز روز سوم بود و امید ازی که به خوبی و خوشی سفری کرده باشین و این دیگه برنامه اول رمضانی نگینه هاست که در برنامه رمضانی نگینه ها اگر نمیفهمین که ما در این برنامه ها چی میکنیم، راجع به قصه های پیغمبرها گپ میزنیم، بعضی چیزهای که به دین مربوط داره راجبش صحبت میکنیم، راجب مهمیت 5 گناه مسلمانی و مهمیت قرآن شریف و مهمیت نماز و چه قسم ما نوجوان ها میتونیم به دین خود رسیدگی کنیم. راجب این چیزا ما صحبت میکنیم. برنامه بسیار کمک کننده است، مخصوصا برای نوجوانایی که در خارج از کشور زندگی میکنن، چرا که اموراستیش نوجوانایی که خارج از کشور زندگی میکنن و در مملکت‌های زندگی میکنن که مملکت‌های مسلمانی نیستن، زیادتر وقت از این نگاه یک کمک سست هستن و قدر توجه نمیکنن. من کل نوجوانان رو نمیگم، اما بعضا مترستن. از او خاطر هدف من با این پروگرام ها ایست که ایمون نوجوانان رو کمک کنم تا که زیادتر به دین خود رسیدگی کنن و توجه کنن تا که یک آخرت روشن داشته باشن. خب در برنامه امروز ما دوستای عزیز راجع به صحبت میکنیم که ماه مبارک رمضان چی است، چرا مهم است، چی کارا میکنیم در ماه مبارک رمضان و در مجموع ما چه قسم برای ماه مبارک رمضان میتونیم هدف بر خود تعیین کنیم. میفهمین دوستای عزیز که من زیاد راجع به هدف خوش دارم صحبت کنم، چرا که هدف چیز است که ما را همیشه در زندگی موفق میسازد. خب دوستای عزیز، اگر سالهای گذشته برنامه رمضانی نگینه ها را ندیدین، خوش آمدین. این شاید برنامه اول باشه که ببینین که رمضانی است، اما شاید بگوین که خب مهناز چطور چادر پوشیدی. من شخصا در ماه مبارک رمضان بسیار برام سخت است که چادر من نپوشم، چرا که وقتی که من چادر من میپوشم قسم احساس میکنم که میتونم که به دین خود نزدیک تر شم. از خاطر مشکلات شرایط و مشکلات شخصی من نمیتونم که حجاب من هر روز بپوشم که واقعا جگرخون کننده است برام، اما بازم در ماه مبارک رمضان هر چی که شوم من کوشش میکنم که حجاب من بپوشم. دیگر به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنیم. خب دوستای عزیز، قسمی که گفتم در بخش کلان یا بخش اول ما یا بخش مهم برنامه ما راجع به صحبت میکنیم که رمضان چی است. خب رمضان نومین ماه است که در جنتری اسلامی است و در ماه مبارک رمضان مسلمان ها از صبح یا از طلوع وقت آفتاب طلوع میکنن تا وقتی که غروب آفتاب میآید و شب میشه وقت شام روزه میگیرن و این روزه در وقت روزه ما چی میکنیم؟ ما غذا نمیخوریم، چیز نوشیدنی چیز نمی نوشیم، مردا و کسایی که سیگرت میکشن سیگرت نمیکشن، ساجق جویدن نمیتونیم و در مجموع در ماه مبارک رمضان مسلمان ها کوشش میکنن تا که خدا از چیزای حرام یا چیزایی که میفهمیم که گناه داره دور نگاه کنن. از اون خاطر عموما دوستای عزیز اگر متوجه شده در چینل ها در ماه مبارک رمضان سیریال های که مثلا سیریال های هندی و سیریال های ترکی عموما نمی باشن، عشق بازی سونی چیزایی است که
قدر در چه قسم برتون بگویم داخل دین اسلام یا در چوکات اسلامی داخل نیست، نمیشه. خود زیاد راجع به زی گپ نمیزنیم، اما عموما در ماه مبارک رمضان اگر متوجه شده باشین ختم میمانند در تلویزیون و نت هم زیاد میمانند که خواندنایی است که برای حضرت محمد صلی الله علیه و سلم و خداوند متعال خوانده میشن. اینی خواندنا را میمانند و در مجموع از اینی خواندنای تنه نه و دول سر نه اینی چیزا دور نگاه بکنن خود تلویزیون. خب در ماه مبارک رمضان ما عموما میبینیم که کلانای ما میگیرن، اما یک سوالی که بسیار زیاد برای طفلا و نوجوانا خلق میشه ایست که حتی برای بعض کلانا که چی وقت ما باید روزه گرفتن شروع کنیم و چی وقت سر ما روا میشه. وقت سر ما روا میشه دوستای عزیز که از مرحله کلان شدن و نوجوانی تیر میشه. یعنی مقصد من این نیست که تا 19 سالگی سرتان روا نیست، مقصد من این نیست که وقت که کم کلان شدین و مرحله مهم کلان شدن تیر کرده باشین روزه گرفتن سرتان روا میشه. اما ما میتونیم که از سن خرد روزه گرفتن شروع کنیم و ما براتون دقیقا میگم که چه قسمه که گفتم براتون یگان را کتتان شریک میسازم که چه قسم، یعنی ما برای خود هدف تعیین کنیم برای ماه مبارک رمضان و راستیش سال به سال که ما کلان شده میریم مهم است که برای ماه مبارک رمضان برای خود هدف تعیین کنیم تا که روزه گرفتن از یادمان نره و امو شوق علاقه که می داشته باشیم از دست ندیم. میتونیم که ما از سن خرد روزه گرفتن چه قسم شروع کنیم. میتونیم که مثلا در روزهای مهم ماه مبارک رمضان که تاریخ 21-27 است، یعنی 2 روزه بگیریم یا هفته 1 الی 3 روزه بگیریم، یا مثلا من شخصا وقتی که سنم بسیار خرد بود 5-6 ساله بودم رمضان همیشه در وقت تابستان برابر میشد که من در خانه می بودم و من چی میکردم؟ من میگرفتم سری نمیخستم اما صبح میخستم تا 12 تا 1 یا 2 بجه من روزه میگرفتم و چیز نمیخوردم، چیز نمینوشیدم و 1 بجه 2 بجه مادر جانم وقت تیار یک نانک چاشت برم جور میکرد یک جوس هم میمون میگفت که حالا بچه مفتار کن و امو کار باور کنیم که میکردم بسیار کمک کرد و کمک کرد تا که من شوق علاقه خود از دست ندم. اما قدر که من میخواستم مادر پدرم نمیموندن که کل روزه بگیرم، طبعا 5-6 ساله بودم، اما قدر که علاقه داشتم، اما قدر که میخواستم که حداقل جز چه قسم براتون بگم روزه گرفتن باشم، اما دمو روزه گرفتن اشتراک میکردم و واقعا دمو وقت اعتماد به نفسم بسیار بلند رفته بود و بسیار ایس خوب میکردم راجع به خود، چون فکر میکردم که من کار میکردم که دمین آسمان شور میداد. 5 ساله بودم مو وقتم چطاره میزدم. سال به سال که کلان شده رفتم زیادتر و زیادتر وقت روزی من زیاد کردم و وقتی که رمضان در وقت برابر میشد که من در مکتب می بودم شروع کردم به روزه گرفتن برای مکمل روز، اما هر روز نه، 1 روز 2 روز وقفه می گرفتم و با بسیار افتخار گفتم میتونم که امسال سال 3 است که ما کمر ما بسته کردیم و میخوایم که 30 یا 29 روزه بگیرم و بسیار هیجانیستم و با هدف تعیین کردن در سن خردترکی ما تونستیم که مقدر علاقه که دارم و مقدر چه قسم بردم صبر تیر کردن روز بدون خوردن و نوشیدن تا حال دارم، میتونم که من روز تیر کنم بدون خوردن و نوشیدن. خب گپ میرسه به هدف.
هدف تعیین کردن از خردترکی شروع میشه به نظر من برای ماه مبارک رمضان، چرا که از سن خردترکی عموما طفلا بسیار علاقمندی می داشته باشن که در سری بخیزن و دفتر کت مادر پدر و اعضای فامیل افطار کنن. از اون خاطر اینی یک نظر آمده است که من دارم برای کلانای عزیز که قدر زیاد سختگیری نکنید سر اولادایتان که نه حق نداری روزه بگیری، اما قدر کوشش کنیم که امو شوق علاقمندیشان از دستشان نره. یک کم تو اجازه بتین که یک چند ساعت بگیرن، اما بعد نه که باز خدای نخواسته مریشان یا زوب بیازش. خب دوستای عزیز، شاید پرسان کنین که خب در ماه مبارک رمضان اگر ما مکتب میریم ما چی کنیم؟ در ماه مبارک رمضان بعد از چندین سال دیگه در وقت آمده که یعنی امتحانات یک کم زیاد است. سال گذشته و سال پیشتر از اون حالت کرونایی بود و ما در خود مکتب نمی رفتیم، این پرسن نبودیم، آنلاین بودیم. اون شاگردایی که این پرسن می رفتن در وقتی که مکتب آواز می بود آنلاین بودن، یعنی قدر زیاد تشویش از این نبود که خب ما مکتب میریم اگر مریض شویم یا اگر زیاد کش نشویم یا اگر دوستی ما رو چیز بگویه. امید سال اول در خانه بودیم، خواه خدا می زدیم یک کمتون و مشکل نداشتیم. اما امسال که ما مکتب میریم یک تعداد زیاد ما چی کنیم؟ بهترین چیز بر نظر من این نیست دوستای عزیز که ما خودمون شخصا ای درخواست کردیم از طرف کل شاگردا، از مدیری ما و از معلمای ما که اگر نمیخواین که بیرو برین در وقت نانچاش یا نمیخواین در اتاق لنج برین، از مدیره و معلمتان بخواین تا که اجازه داشته باشین که در وقت نانچاش یا در داخل باشین یا در کتابخانه باشین یا در صنفتان باشین، که از ما در مکتب ما یا میتونیم که در کتابخانه بریم و مطالعه کنیم یا سرکارخانگی خود کار کنیم، یا میتونیم که در صنف خود باشیم که ما خود میخوایم در صنف خود باشیم. امی کار میتونین کنین. اگر نمیخواین که صنفیتان بیرو برین یا در وقت نانچاش فکر میکنین که یعنی تیار نیستین و آماده سوالای صنفیتان نیستین، میتونین که میخواست از من امتحان کنین تا که در داخل باشین. و از نگاه درسا ما که متوجه شدیم مخصوصا نمی 2 سال گذشته، سال اول خونه اما این سال دوم که مکتب آنلاین بود که روز 6 ساعت ما در کامپیوتر مصرف می بودیم، رمضان بسیار مرا کمک کرد تا که با کل کارهای خود رسیدگی بتانم و سر کارهای دیگه ما کار کنم. مقصدم از پروگرام است، مقصدم از رسیدگی به شبکات اجتماعی و مطالعه کردن و اینی کارا. رمضان مرا بسیار کمک کرد، چون که امو وقتی که امو 1 ساعت 2 ساعت یا حتی 3 ساعت که من تیر میکردم در طول روز، مثلا میرفتم نانچاشت کد مادر میخوردم و قصه بند میماندم زیاد وقت من میگرفت، یا مثلا 1 ساعت 1.5 ساعت وقفه میگرفتم که مادر پدر میرفتم بیرو یک کافی خوردن یا یک میوه یک چیز جور میکردیم میشتیم بعد از اینکه پدرم از کار میامد و دمی چیزا مصروف میشدم. ما مبارک رمضان کمک کرد تا که بیخی سر کار خود کار کنم و مخصوصا حالا که در ماه اپریل تا می امتحانات یک ذره زیاد میشه تا که معلمان یک کم تو آمادگی بگیرن برای نمره دادن ریپورت کارت. فکر میکنم که رمضان شما را بسیار کمک میکنه، این شاگردایی که یک ذره تنبل هستن کمک میکنه تا که بتونن که کار خود بکنن. خب اینی گپ‌های مهم بود راجع به ماه مبارک رمضان و بعد از وقفه و بعد از اینکه من به زبان انگلیسی همه گپ‌هایی که گفتیم حالا ترجمه کنم، یکمتون راجع به کارهای گپ میزنیم که مسلمانان در ماه مبارک رمضان باید از کنن و مهم است که کنن که کلش به قلب ما رفت. خب حالا به دوستایی که این دلیل ندارن کلش هم میکنم.
So as you guys know, it is the holy month of Ramadan. And if you don't know what Ramadan is the 9th month on the Islamic calendar where Muslims fast from sunrise to sunset. And when they fast, what do? They don't eat, they don't drink, they don't chew gum, they are adults, they don't smoke. And in general, they try to keep themselves far away from unholy and quote unquote evil activities. So inappropriate things, and if you guys have noticed on the TVs, usually during the month of Ramadan, they don't put on TV shows that have like romance and murder and stuff like that in them, and they don't put music that is about love and music that is a little bit more, you know, outgoing. They usually put Islamic music. They put songs that are for prophets and for not prophets as a whole, but for like Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and for Allah subhanahu wa ta'ala, they usually put the more Islamic content. And during Ramadan, we teens too have to fast. And now there is usually the question in our minds that when do we have to start fasting? The ideal time when fasting becomes mandatory for Muslim teens and kids is after they have gone through the more important and more difficult stages of puberty, and when they have matured more as a young woman or as a young man, and that is when they have to start fasting. But we can start fasting from a young age, and it all starts with the goals that we set for ourselves. So what type of goals should we set for ourselves? I'm going to talk a little bit about my own personal experience when it comes to fasting, as I do believe that it is what has helped me become the Muslim I am today, and it is what has helped me have the willpower that I have today in terms of fasting, and have the interest I have in fasting that I have today. Ever since I was a kid, I always enjoyed the month of Ramadan. I loved the month of Ramadan. I always wanted to participate in it, but obviously my parents wouldn't let me fast every single day. So what happened when I was a lot younger was that Ramadan would usually be during the summertime when there'd be no school. And what I do is I wouldn't wake up for suhoor, but I'd wake up and I would fast till around 1 or 2 in the afternoon. And then for my lunch, my mom would make me a nice big lunch, and we'd call it my quote unquote iftar number 1. And that would be my iftar. And really, those few hours that I spent fasting, they made me feel a lot more proud about myself, and they made me feel like I was participating in something really important, and it made my self-confidence improve a lot more when I was younger. And really, as I grew up and as I got older, I started to fast longer for more days. Like, I'd always make an effort to fast on the 21st and 27th of Ramadan. I would try to fast 1 to 2 days per week when I was a bit younger, and then when I got older, fasting once every 2 days, or 1 day I'd fast, then I wouldn't fast, and then the next day I'd fast, so like kind of on and off. And that really did help. It really did make me stronger in terms of fasting, and made me believe that I was accomplishing a very important task. And now I can proudly say that it is the 3rd year that I'm fasting all 30 days straight, which I'm very excited about. And honestly, it all began from that young age, from that interest I had when I was younger, till today, that now I'm able to and I'm willing to fast all days of the holy month of Ramadan. And that's about it in terms of it. And this year, it is the first year that we're going to be actually in school for Ramadan, because for the past 2 years, they were like, there's the COVID pandemic. And so for the first year, obviously, was the beginning. We had Ramadan and we were all home. So we had no stress, no worries, because we didn't have any work either.
last year, most of us were virtual because of the rising numbers, and we didn't have much to worry about either. We were able to get in some sleep. But this year we have school and we have studies, and we're going to be going in school probably in person. So it's going to be a little bit more difficult. And in terms of school, do I have any tips? I myself have asked the principal and our teachers to do something for these students that are fasting, to let them stay in for lunchtime instead of going outside and going to the cafeteria. They can stay in the class and stay in the library to get some work done. And if you do so as well, I'm pretty sure your principal or your teachers won't be able to refuse what you're saying, because obviously you are doing something that is a religious practice, and they aren't really allowed to deny you access to what you want. So if you want to stay in and if you want to chill during lunchtime, you can definitely ask from your teachers and your principal for permission. And in terms of workload, I will say that Ramadan really does help because you have a lot more time on your hands. First of all, you don't have lunchtime, which usually is the time where we get carried away with stuff and we don't do much productive stuff, and we, take our time to eat. And usually after school, when we come home, we take a break and we eat something. I mean, we won't really be able to do that now because we're going to be fasting. And what does that mean? More time on our hands to get our work done faster, and we'll be paying more attention to it. And then after, when we're done, we can relax and do whatever we want until our time. So that's about it in terms of Ramadan and having an introduction to Ramadan. After the break, I will be talking a little bit about more things that we Muslims must and should be doing that come from the heart and that are part of Ramadan, aside from fasting and aside from eating good food and aside from praying. Are you interested in watching videos that will help you become a better version of yourself and become a more productive and motivated person? Hi, my name is Mehnaz and I am the TV show host for the show Negeena on Omi TV 24. I have my own YouTube channel where I post different videos on lifestyle and productivity and so many different things. These videos will definitely help you to change your life and become a better version of yourself. If you want to check out my YouTube channel, you can check it out by watching my YouTube channel videos on Mehnaz Alem. MHANAZ space HALIM. Thank you. برگشتیم از وقفه دوستای عزیز و فعلا میخواستم که راجع به یک چیز گپ بزنم که یک چیز نیست بلکه چندین چیزی که ما مسلمان ها باید انجام بدیم به صفت مسلمان و به صفت انسان در ماه مبارک رمضان که بسیار ثوابم داره و بسیار مهم است که کارا رو ما کنیم. که میبینین دوستای عزیز که شرایط در مملکت ما روز به روز خراب شده میره، فقر گرسنگی بیشتر شده میره روز به روز و امسال بعد از چندین وقت است که فقر گرسنگی است در مملکت ما، اما بازم امسال بسیار وضع مردم ما خراب است و شاید که فقط نان خشک و چای شیرین روزه بگیرن و سحری خودم کت از امو تیر کنن، افطار خودم کت از امو تیر کنن و آل به صفت افغان، به صفت مسلمان وظیفه ماست که ما از مردم خود مواظبت کنیم و کمکشان کنیم در ماه مبارک رمضان اگر امکاناتش داشته باشیم با مردم خود کمک کنیم، چی از طریق بنیادهای خیریه، چی از طریق دادن به مسجد که اگر مسجد به افغانستان روان کنه، چی از طریق می خود روان کردن به مردم. مقصد کوشش کنیم که مردم خود در این حالت سخت کمک کنیم، چرا که وضعشان خوب نیست و اگرچه که در تلویزیون ها میارن فامیلا را و لک افغانی کمکشان میکنن، ما باید از ایره فراموش
نکنیم که یک فامیل تمام فامیلای افغانستان نیست. از یک فامیل که در بیشتر فامیل است و فقط فامیل نیست در مملکت ما و هزارها و میلیون ها اشتکای هستند که بدون زندگیشان بی سرنوشت است، بدون مادر پدر هستند که در سرک همیتو زندگی میکنن، هیچ کس وار حساب نمیکنن. بنابراین ما باید رای کمک پیدا کنیم تا که به مردم خود کمک کنیم و بتونیم که یک کمک رای حل برشون پیدا کنیم. چون فعلا نمیتونیم که طالباکای لنگیدار از مملکت خود بکشیم، کل دنیا در چرت اوکراین است فعلا، اما ما میتونیم که مردم ما که مهمترین بخش افغانستان ماست یاره کمک کنیم. خب دوستای عزیز، این بود برنامه امروز ما. با امید از که خوش کرده باشین. لطفاً برنامه نگینه ها را هر هفته، برنامه رمضانی ما هر هفته می باشه که بسیار هیجانیستم برشن. برنامه نگینه ها را هر هفته شب دوشنبه ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنین و فراموش نکنین که اگه میخواین که راجع به قصه پیغمبر گپ بزنم در برنامه نگینه ها یا راجع به یک موضوع مخصوص در برنامه نگینه ها صحبت کنم، در کومنت های فیسبوکم برام حتما نوشته کنین تا که در برنامه بعدی راجع به زمون موضوع علاقمندی دارین که ببینین راجع بهش صحبت کنم. وقتتان نمیگیرم. الله نگهدارتان و افطار خوش داشته باشید.